بچه‌ها میخوام یه بورد گیم باحال بهتون معرفی کنم به اسم بازی مراکش، بازی فرش فروشاست. بازار فرش فروشه مراکش یه بازی 2 تا 4 نفره مثبت 8 سال و هر راندش هلوش 20 دقیقه در خدمت شما. مراحل بازی رو بریم ما هم ببینیم چطوریه. سلام دوستان عزیزم، امروز با بازی مراکش، یه بازی هیجانی جذاب ساده با آموزش خیلی ساده در خدمتتونی. یه بازی حسابی هیجانی برای کل کل کردن. بازی مثبت 8 تا به بالا میتونن بازی کنن. این بازی رو 2 تا 4 نفره است که میتونیم بازی کنیم. آنباکسینگ میکنیم با هم دیگه، ببینید بازی رو و میریم سراغ توضیح بازی. خب همونجوری که میبینید این بازی بازار فرش فروشای مراکشه و بازی با چند تا فرش شروع میشه که میبینیدشون سکه، که این سکه ها هر کدوم 5 و 1 امتیازی هن که هر کسی اول بازی 25 تا سکه میگیره برای شروع بازی. خب برد بازی که میبینیدش و آقا عصام خان ایشونه. ایشون آقا عصام خان ما هن که به جای تاس عددیمون توی بازار فرش فروش ها قدم میزنن و فرششون رو میارن در معرض دید شما. خب بازی چجوریه؟ بازی توضیحش اینجوریه که هر نفر ما 25 تا سکه میدیم که این سکه ها رو تقسیم میکنیم بین بازیکن ها و این سکه ها معیار اندازه‌گیری میزان کسی که میخواد برنده بشه، یعنی امتیاز آخر محاسبه بازی بر مبنای این سکه ها و تعداد فرشاییه که شما و یا هر شرکت کننده توی آخر بازی به صورت رو توی زمین داره. خب بازی چه شکلیه؟ بازی اینجوریه که آقا اصلا وسط به اصطلاح بازار فرش فروش ها قرار میگیره و بچه‌ها و دوستانی که دور میز هستن به نوبت، حالا ترتیب نوبت رعایت میشه همچنان از سمت چپ و کوچکترین نفر خانوما فرست لیدی شروع میکنن بازی رو همیشه. و توضیح بازی اینجوریه که آقا اصلا که توی وسط قرار داره، هر بازیکنی که نوبتش رو شروع میکنه اولین کاری که میکنه اینه که یه جهت برای آقا اسام تعیین میکنه، مثلا بالا، پایین، چپ، راست، که این جهت حرکت آقا اسام. یعنی قبل از شروع هر بازیکن جهت تعیین می‌کنه. بله، باید یه جهت تعیین کنه برای حرکت کردن آقا اسام. و هر کدوم از بازیکن‌ها یه دونه فرش داره که حد اکثر این بازی 4 نفر است و هر کسی فرشای خودش رو برمی‌داره، هر رنگی رو که دوست داره، زردی و آبی و قرمز و زرد. بعد از اینکه جهت آقا عصام رو تعیین کردیم میریم سراغ قدم‌ها یا اون تاس بازی. نفر اول تاسش رو میندازه و مثلا اومد عدد 3. آقا عصام 3 تا خونه میره جلو، 1 2 و 3. خب آقا عصام بعد از اینکه حرکتش رو انجام میده و تاسش رو میندازه، مثلا من با رنگ زرد شروع کننده بازیم، یه دونه از فرشامو برمی‌دارم و این فرش رو آقا عصام میتونه توی یکی از ضلع‌های خودش بذاره که من ببینید با مدل‌های مختلف میارمش یه جای بازتر میذارم که متوجه بشید. باید حتما یک ضلع این فرش به آقا عصام بخوره. ببینید چه به این شکل، چه به این شکل، چه به این شکل، چه به این شکل، این شکل، به این شکل، به این شکل، به این شکل و به این شکل. حتما یک ضلع فرش باید با آقا عصام بخوره. یعنی ما به این شکل نداریم که حالت ضربدری ایجاد بکنه که میبینید یا اینجوری، حتما باید یه ضلعش به ایشون بخوره. خب نفر بعدی که میخواد دوباره بازی رو شروع کنه، مثلا رنگ قرمز میخواد بازی رو ادامه بده، یه اولین کاری که میکنه برای خودش جهت تعیین میکنه و شروع میکنه به حرکت کردن. خب چرا این فرشا رو حالا پهن کردیم؟ اصل قضیه اینه که شما بعد از اینکه فرش رو پهن میکنید، هر کسی که بازی حالا شلوغ میشه توی 4 نفره و اینا، مخصوصا خیلی شلوغ‌تر میشه، هر کسی حرکت میکنه و فرش خودش رو پهن میکنه. اگر کسی روی فرش شخص دیگه‌ای بره، باید به اون جریمه بده از پولایی که دستتون دارید. اگر نگاه کنید هر یک دونه فرش ما 2 تا خونه از بردو گرفته که این یک فرش یعنی 2 امتیاز داره که اگر شخصی تاس بندازه و روی فرش شما بره، باید 2 امتیاز به شما بده. اوکی.
حالا اگر نفر دوم جهتی رو انتخاب کنه که خلوت باشه فعلا هیچ موردی فرار نیست، کنه آره فرار میکنه ازش، ولی اگر یه ذره که بازی جلو میره انقدر فرش پهن میشه که حتما مجبوری در روی فرش هم دیگه رد بشید. و اگه مثلا تاس آورد و عدد مثلا 2 اومد، 1 و 2، به ازای هر یک خونه یه دونه جریمه میده به شما. به ازای مثلا هر یک خونه ای که فرشه اون رنگ پرش پرش یعنی اگه کرده باشه 6 تا فرش چسبیده به هم داشته باشه که یک خونه بله. تشکیل بده، یه پکیج یه پکیج تقریبا 6 تایی. حالا من نمونهشو براتون میچینم که میبینید. و ایشونی که رفته باشن روی این فرش باید 2 تا سکه بدم به من. حالا فکر میکنم که بعد از اینکه آقا حسن ما حرکت کرده باشه چند ران، مثلا میبینید یه همچین شکلایی توی بازی پیش میاد و میبینید، یعنی هر کسی میتونه فرشش رو روی فرش بعدی پهن بکنه و نحوه پهن کردن روی هر فرش هم بگید بله. که چجوری میشه. یه موردی که هست توی قانون پهن کردن فرش اینه که شما هر جایی که بودید و قرار بود فرشتون رو پهن کنید اجازه ندارید 2 تا خونه از یه رقیب دیگر رو بگیرید، یعنی روی فرش کاملا نمیتونید یه نوع فرش بندازید. شما میتونید یک خونه‌شو بگیرید، یعنی توی اینجا شما میتونید به این شکل یه دونه خونه‌های یکی از حریفا رو یعنی بگیرید. یا 2 تا یه خونه مثلا یا 2 تا و یا اینکه مثلا 2 تا فرشی که کنار هم دارن و شما 2 تا خونه‌شو اشغال میتونید بکنید. خب این برای چیه؟ برای اینکه شما وقتی این فرشتون رو پهن میکنید، الان اگه قرار باشه آخر بازی باشه و قرار باشه امتیازا رو بشمریم، ما فرشایی که رو هستن و دیده میشن رو میشمریم. یعنی الان مثلا میگیم 1 2 3 4، میگیم 1 2 آبی، 1 2 3 4 قرمز و 1 2 3 زرد. این میشه امتیازایی که به علاوه مجموع سکه هایی که دستتونه جمع میشه و امتیاز بازیه. خیلی هم عالی. یعنی در اصل ما امتیازی که جمع میکنیم یک از بابت خود فرشه که چی روه در بله، فرشای دیده شده یا دیده شده قابل دیدن، بله، و اجاره ای که ما بابت حضور اون اسامخون روی اون فرش گرفتیم و برای خودمون سکه یا به اصطلاح یه منبعی جمع کردیم. حالا اون منبع رو میشمریم، عدد شماست به علاوه اون فرشی که دیده میشه. در قسمتایی هم که یه ذره شبیه من نیست. دقیقاً انتخاب خوبی بود در اولین بازی. کارکتر بازی رو احتمالش عوضش کنیم فرهاد خان. آره فرهاد خان حرکت میکنه. بچه‌ها این فرهاد خان وقتی میرسه به گوشه ها و میخواد حرکت کنه، مثلا توی یک جا اینجوری کنار بازی میبینید که یه جا برای چرخش گذاشته شده. این هم تو ذهنتون باشه که مثلا توی به این سمت رو انتخاب کردن و مثلا 4 میگیم 1 2 3 و 4. یه بار دیگه هم دقیقاً نشون یه بار دیگه من نشون میدم. آره. تاس انداخته شده، جهت حرکت اسامخان مشخص شده و 4 اومده، میگیم 1 2 3 و 4. 4 حرکت کرد که حالا هر رنگی که باشه میره رو زرد و تعداد زرد چند تاست؟ 1 2 3. باید این نفر اگر رنگ دیگه ای به جز زرد باشه باید 3 تا اجاره بده به زرد. توی بقیه گوشه ها هم میبینید مثلا این توی این گوشه وقتی میچرخه اینوری میچرخه، توی این گوشه ها میبینید اینجوری میچرخه اینوری میره، توی این گوشه ها فقط میره و برمیگرده به این شکل. کلیت بازی اینه و برد آماده کلکل کردن و منتظر شماست. بریم ما هم شروع کنیم یه دست بزنیم ببینیم چطوره. بریم شه اسامخان. الان جهت رو ایشون تعیین کرده. 3 تا رفت. 3 تا اومدم فرشو گذاشتی اینجا. خیلی هم عالی. نفر بعدی منم. بله شما اینجوری میچرخه سمت چپ. خیلی هم عالی. اول جهت رو باید تعیین کنیم. من جهت رو برگردوندم. می‌خواستی ضرر ندی دیگه. آره آقا این چه جوریه؟ آقا این قبول نیست دیگه. به نظر من 4 تا رو یه قدم. این یه قدم میره و من ترجیح میدم از همون اول بازی خشن بازی کنم. دشمنی رو شروع کردی دیگه. اما بفهم. منم میرم اینوری. از بازار فرش خیلی دور نمیشه. آره نه میخوام یه خود فرشاتون رو بپوشونم. من جریمه 2 غیر هر کسی وقتی که رو به فرش کسی دیگه را جریمه میده. خب آقا فرهاد زرد ببینم خدمت شما و خدمت امیرحسین. حتی که میتونستی اینجوری هم بندازی ولی نخواستی. آره دیگه اینجوری انداختم که راه باز کنم واسه خودم اینوری. بله فرهاد نیستی. ما رو نابود کردن آقا قبول نیست. جهتتون همینوری حرکت البته من نمیگم که یه دست قبل این بردم ولی این بازی رو میبرم.
بفرما 1 و 2 و 3 و اینم 4 قدم. واسه خودم اینجا قشنگ یه بازار فرش را میندازم مثلا که 1 2 3 و من به فرش خودم یه تیکه دیگه اضافه میکنم انشالله که میرید روش و یه جریمه شیک و زیبا به من میدید. خیلی خب مشکلش با منه مشخص شد که نه دیگه کامل روی فرش. بچه‌ها اینجا یه نکته اخلاقی داشت بازی کامل نمیتونید روی فرش یه خونه از فرش رو میتونید بپوشونید کامل نمیتونید آقا فردا حذف کنید. آره همه امتیازش استفاده اشکال کنید. نداره 4 1 2 3 و 4 حالا موقع انتقامه. اگه اینجوری هم حساب بکنیم که از هر خونه یه دونه میتونیم بگیریم بیا جلو رو بگیر قشنگ نگاه کن تمام به همین سادگی فرش میاد رو من با یک بابا بیا یه دونه مال تو یه حالی هم بدیم باقا فرهاد یه وقت فرشش زیاد نباشه 2 تا من بختم بدونی در کجا خوردم بچه یه کلک خوب نگاه کن وقتی رسیدی به اینجا بیا اینجا رو قشنگ بگی ببین یه حالت تی درست شده که 1 2 3 4 5 6 تا خونه است یعنی بری روش باید 6 تا سکه بدی. اگه اینجوری بذاره همچنان اینجا 5 تا باقی میمونه ولی اگه فرششو به صورت عمودی رو به خود عصام بندازه میشه 2 تا یعنی یه دونه 3 تا یه 2 تا این میشکنه اینطوری بازی کنی. این حرکت خفنیه که جام شد. بله خوش باشید آقا برات کدوم بری تشریف میبری؟ من به این بعضی موقع با تو بازی میکنم. 2 دست شما در نگاه 2 تا سکه بدید دوش بست. این 2 تا سکه احتمال میدم برم اینجا که بتونم بازارم بزرگتر کنم نشد ولی این کارو تونستم. یا اول از من ریسک میکنم و میرم اینوری و خیلی هم یه ذره فرش رو تکون بدیم. نه ببین بازی قشنگه الان شد که یک میاد 6 تا این خدمت شما سکه باید به ما بده. خدا بهت برکت بده. این 6 تا مال شما ولی بازار باشه. فرش شما رو قطع میکنم و میام اینجوری اشکال نداره ما این 6 رو گرفتیم. مال شما همینو مستقیم بریم 1 خیلی هم عالی. بله شما کدوم بری؟ من برمیگردم چون میخوام این سمت همچنان بازار رو داشته باشم. این یک چون میخوام بازار رو داشته باشم بازار رو نگه میدارم. خیلی خوب بازی عالیه. خیلی هم آسونه ها خیلی آسونه یعنی 5 دقیقه طول میکشه یاد بگیری 50 روز بازی کنی. 4 من میام اینجا این یه بری خونه بری دیگه درست میکنیم برای خدا 1 2 3 بازار شرق تهران ما رو گرفت. اشکال نداره. کدوم بری تشریف نداره فراد داره زمین رو میگیره. یا باید با هم بازی کنیم یا باید با هم بازی کنیم یا با هم ببازیم. فهمیدی؟ جهت ازش باید عوض شد. خیلی خوب. کدوم بری میری شما؟ من مسیرم مستقیم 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 بری شما احتمال خطرش زیاده دیگه حداقل یه 3 بیار ولش کن. آقا من مسیر فرار رو ترجیح دادم 1 و 2 بتونم این بازار رو به اون بازار بچسبونم خیلی خوب میشه. بازار شرق و غرب تهران رو الان اون دیلی که با بنده کردی تا این بود نه؟ که این فرش منو بگیری دیدی که راه دیگه ای نداشتم. حیف نداره. من همین مسیر رو میرم با 2 1 و 2 یه دونه مسیر این ورم ببندم نه این ور ببندم این ورم میبندم خدا رو شکر من حالا این بری برم برو 3 1 2 3 خب من اینو بذاریم اینجا خیلی خوب. هیچی دیگه بعد جور بازار فرش رو گرفته. کدوم بری میری های حداقل با سمت فرشاد یه 4 بیاد من همون میگم یه میری؟ ریسک اینطوری بکنم.
اگه برسی خیلی ریسکه ها خیلی حاجی، ریسکه. خیلی سه، چهار، ریسکه. پنج، 6 7 8 9 10 اینم هست نه. 11 نه. بله ببین برگشتم. بیا حداقل یه 4 میاری به خودی میرسه. ای سه. بابا 1 2 شانس 3 ما رو ببین. آقا ما با ایشون کاری نداشتیم. گذاشتیم اینجا. دیدین که منم اینوری میرم فوقش به آقا فرهاد جریمه میدیم دیگه، ولی اگر ردش کنم اینجا کار رو من میشکنم. تمام. آره. اوکی دو اینم 3 1 2 3 به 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 و اینجا رو میشکنم. من نظرم اینطوری میشکستی، چجوری؟ اینجوری یا اینجوری؟ اشتباه میگم. این میشه 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 اینجوری هم چه اینجوری آره. هم آره همونجوری. اوکی این خیلی. ببین اینو من نصب نکردم به این با این که میتونستم ببین من چه آدمی ام. آره. اونوری بریم اینوری بریم. بیا سمت به ما. سمت فرشای خودت دیگه. الان همه بازی به دست توه دیگه. من میگم اینوری بریم. یه جریمه میدیم دیگه اونجا. دو چند تا یک، فرش دو. مونده برامون؟ نفری 4 تا فرش هنوز داریم. بله بچه بازی وقتی تموم میشه که دیگه فرشی نداشته باشید. بازی اون لحظه تموم میشه و شروع کنیم به شمردن امتیازات. این کار بهتره اینجا بذارم. دیگه بازیه دیگه. و جای زیادی. این از جهت من اونو بفرمایید. من ریسک کردم. 2 نه آقا ریسک شما ریسک خوبیه. نمی‌کنی من کلا. هیچ ریسکی نمی‌کنم تو این بازی. حداقل آبی رو ضعیف کنی آره ذره. دیگه قسمم همینه. اینجا رو هم اینجوری ببر. آره دقیقاً هدف همین بود. خیلی خوب می‌بینیم که بازی داره شیرین میشه. من اینوری برم آبی خوشحال میشه خیلی. اینجوری میرم. یک ولی دو، هم یکو داری هم سه، دو. یک سه. دو سه. یا یعنی فقط رو 4 میتونی ببندی. اینجوری اگه برم 1 2 3 بازم همونه. نه بازی یه خونه هم خالیه. خیلی خوب. دوه شانس یا دو اقبال. سه 1 2 3 یه دونه میدیم با آقا فرهاد جای دست دوری شما درد نرم. نکنه. پیش بشینمونه خودی. دیگه چیکارش کنیم. اینم آقا فرهاد من با اجازهتون خواهش بذارمش می‌کنم. اینجا که دیگه خواهش می‌کنم. زمینام هم به هم دیگه وصل بشه. آفرین. ما اینو برگردونیم. یک دیگه 3 سه. 1 2 3 خب این چه شانسی هم داره. یعنی دست شما درد نکنه. بازی رو خیلی زحمت هم بود. عالی. شما کدوم طرف تشریف میبرید؟ حداقل میبردی سمت خودمون آقا فرهاد. به برگردم. غریبه ندی. سه 1 2 3 میام رو فرش آره. خودم تو اون نمیده و کلا. اینم از این. اینجا شده کلا گفتم غرب تهران رو دارم. من مرغ منتظرم کرده. شرق تهران کار کنم. من برمیگردم. 3 1 2 3 باختیم ما که. کجا رو بهشون بزنیم که اینجوری میزنیم که هر طرف هر کی خواست بری یه سمتش ما خب من باشیم. همینو دیگه. میرم. بله ریسک نکنی آقا. آره. نه دیگه خدایی خطر نکرده. خدا یه 4 میاد درش. 1 2 بله. این دوتا رو بذار بزنم اینجا. اوه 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 کامل شرق و تا کوها گرفت. یعنی تا خود کوهای بی بی شهربانو رفته. آره سربازار کدوم بر چیتگر و دیگه هیچی. 1 2 یکی اوه. دو تا سه تا چهار تا 5 6 7 8 9 تا 9 بله. بیا 10 تا بهت میدم. یه دونه آقا دیگه. بفهم فرد حداقل یه جا خوب پهن کن آقا فرش فراد. ریسکو کردم که همینو همین. بشکنم. آره دیگه تمام. تمام. یه آقا بفهم کاری بود که از منم دست اون برمیاد. این بری میرم و ببینیم شانس یا اقبال. آخر بازی ها. یکی دو تا سه تا 5 تا مال شما، سه تا 2 تا مال من. سه تا برد بازی رو. بله ولی فرش داریم دیگه، چیکار کنیم؟ فرش رو پهن کنیم فقط. من اینجوری پهنش میکنم دیگه. خب من کدوم بری برم همین بری برم اون بری که اصلا شمال شهر رو گرفتی ها. آره شمال یعنی شمال شهر رو گرفتی وضعت هم خوبه. خب
3 دیگه ریکس نمیکنم آخرین حرکتو و 4 1 2 3 و خدا باید برکت 3 بده. 4 5 این 6 چه 7 وضعی؟ 8 من ریسک 8 نکردم. عالی بود. این ما حداقل چهاره تو چیزی کل رو بازی نیومد الان اومد. دست شما درد نکنه. اینم میندازیم اینجا. من بردم. خب بچه بازی اینجا تموم میشه. امتیازایی که جلوتونه رو میشمارید 5 10 15 20 25 30 35 40 برنده 41 مشخصه. 42 43 44 45 رنگایی که ایشون چیده آبیه 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 و 56 امتیازهای امیرحسین میشه تو این بازی. آقا فراد عزیزمون 15 تا 17 19 20 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 امتیاز ایشون و منم که حال دادم به این جوونا دیگه هم باشن دیگه. خیلی عالی. آقا بازی باحالی بود. قبول دارین؟ 19 امتیاز بازی برنده خوبی بازی بود. ایشون میشه. من که دوست داشتم. شما چطور؟ من که دوست داشتم. آه چون میبری دوست داری. ولی من باز بازی- با اینکه باختم دست قبلی رو بردم. بازی کلکلی جذابیه آره، به نظرم ولی حس جا خوبی. داشت اینجا که نفر چهارم هم توی بازی باشه. وقتی نفر چهارم توی بازی زودتر باشه فرشا پر. فرشای بیشتری پر میشه اینجا و سخت‌تر دیگه اصلا میشه. جای خالی برای راه فرار اینجوری نمیمونه و این اجاره دادن به هم دیگه خیلی زیادتر میشه و جذاب‌تر میکنه بازی. یکم از این بازی‌ها بازی کنین، اینقدر پلی استیشن و وی آر و این داستانا بازی نکنین، ضرر داره. این حس باحالی داره واقعا. این یکی از اون بازیاییه که قرار از این به بعد بهتون کلی معرفی بشه. آقا حسام هستن، آقا حسام- فرهاد. فرهاد اصلا